بهش بده. ای جانم نوش جونت خوشگلم. جانم مامان نوش جونت خوشگلم. خوشت اومد؟ من اصلا دوست ندارم دلبر با قاشق غذا خوردن یا با سرنگ غذا خوردن رو ترک کنه، چون اینجوری در آینده میتونم هم ویتامیناشو هم خدا نکرده مریض شد داروهاشو از همین طریق بهش بدم. خیلی راحت تره. نوش جونت مامان.